عرض سلام و احترام و سپاس از اینکه کافه بیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. امروز میخوایم در مورد مردی بگیم که با یک کلاه یا عصا و یه لبخند قلب میلیون‌های نفر رو تسخیر کرد. چارلی چاپلین. تصور کنید پسر بچه‌ای که تو فقر و تنهایی بزرگ میشه، نه پدری کنارشه، نه امکاناتی، اما همین آدم بعدها میشه افسانه سینمای جهان. چاپلین فقط یک کمدین معمولی نبود. اون یه هنرمند بود که درد و رنج جامعه رو با طنز به تصویر میکشید. شخصیت ولگرد کوچولوش یه جورای زندگی نامه خودش بود، پر از غم، امید، مقاومت و خنده. اگه میخوای در مورد بیوگرافی و تحلیل روانشناختی شخصیت چارلی چاپلین آگاهی پیدا کنی، با من همراه باش. در انتهای ویدیو هم آخرین مراسم قدردانی از چارلی چاپلین رو خواهیم داشت. چارلز چاپلین متولد 1889 بازیگر طنز، فیلمساز و آهنگساز انگلیسی بود که در دوره فیلم صامت به شهرت رسید. چاپلین از طریق شخصیت سینمایی خود یعنی ولگرد کوچولو به نماد جهانی بدل شد و یکی از مهمترین چهره‌های تاریخ سینما محسوب میشه. بیش از 75 سال در این حرفه بود و در این دوره با ستایش‌ها و البته جنجال‌های روبرو گردید. والدین چاپلین هر دو هنرمندانی در سالن بزرگ لندن بودند و هر دو بازیگر و آوازخوان. اما پیش از آنکه چاپلین 3 ساله بشه از هم جدا شدند. چارلی آواز خوندن را از مادرش آموخت. پدرش الکلی شد و کمتر با چارلی ارتباط داشت. بعدها مادر چاپلین دچار بیماری روانی گردید و در یک آسایشگاه در حوالی لندن بستری شد و در 12 سالگی او فوت نمود. چاپلین کودکی بسیار سخت و پر از رنج و فقر را تجربه نمود. او از سنین پایین کارش را در همون سالن نمایش پدر مادرش شروع کرد. 3 ازدواج اول چاپلین با طلاق روبرو شد، ولی بالاخره در 54 سالگی با یوجین اونیل 18 ساله ازدواج کرد که تا 88 سالگیش یعنی تا آخر عمر دوام پیدا کرد. تحلیل روانشناختی شخصیت او به عنوان یکی از پیچیده‌ترین و جذاب‌ترین شخصیت‌های تاریخ سینما میتونه بسیار روشنگر باشه. آسیب‌پذیری زیر نقاب کمدی. چاپلین در ظاهر یک کمدین بود، اما در عمق وجودش آسیب‌پذیری و حساسیتی عمیق داشت. ریشه این آسیب‌پذیری در کودکی سخت و پر از محرومیت او بود. نیاز به کنترل. چاپلین به شدت کنترلگر بود، هم در زندگی شخصی هم در کارش. او می‌خواست همه چیز را تحت کنترل داشته باشد، از نویسندگی و کارگردانی گرفته تا تدوین و موسیقی فیلم‌هاش. این نیاز به کنترل هم احتمالاً ناشی از احساس ناامنی و بی‌ثباتی در دوران کودکی‌اش هست. کمال‌گرایی. او یک کمال‌گرا بود و استانداردهای بسیار بالایی برای خودش و دیگران داشت. این کمال‌گرایی باعث می‌شد که او ساعت‌ها روی یک صحنه کار کند تا به نتیجه دلخواه برسد. این ویژگی نیز می‌تونه ریشه در تلاش‌های او برای جبران کمبودها و اثبات خود داشته باشه. خودشیفتگی. چاپلین تا حدودی خودشیفته بود. او به استعداد و نبوغ خود ایمان داشت و می‌خواست مورد تحسین و ستایش قرار بگیره. این خودشیفتگی می‌تونه ناشی از تلاش او برای غلبه بر احساس حقارت و کمبود اعتماد به نفس در دوران کودکیش باشه. البته خودشیفتگی او با همدلی و انسان دوستی هم همراه بود. هوش هیجانی بالا. او به شدت باهوش بود و درک عمیقی از احساسات انسانی داشت. او میتونست به خوبی احساسات مختلف را در چهره و حرکات خود نشون بده و تماشاگران رو با خودش همراه کنه. و اما تاثیر گذشته بر کاراکتر ولگرد کوچولو. فقر و گرسنگی. ولگرد کوچولو اغلب در حال گرسنگی و فقر دیده میشه. این بازتابی از تجربیات شخصی چاپلین در دوران کودکی هست. او میدونست گرسنگی و فقر چه معنایی داره و میتونست این احساسات رو به خوبی به تصویر بکشه. تنهایی و انزوا. ولگرد کوچولو اغلب تنها و رها شده است. این نیز بازتابی از احساس تنهایی و انزوایی است که چاپلین در دوران کودکی تجربه کرده. او در یتیمخانه بزرگ شده و احساس میکرد که کسی به او اهمیت نمیده. مبارزه با نابرابری. ولگرد کوچولو اغلب در حال مبارزه با نابرابری و بی‌عدالتی دیده میشه. او از ضعیفان دفاع میکنه و با قدرتمندان مبارزه میکنه. امید و مقاومت.
با وجود تمام سختی‌ها، بلگرد کوچولو هرگز امید خودش رو از دست نمیده. او همیشه به دنبال راهی برای غلبه بر مشکلات هست و تسلیم نمیشه. حرکات و زبان بدن. حرکات و زبان بدن بلگرد کوچولو ترکیبی از ظرافت، کمدی و آسیب‌پذیریه. چاپلین با استفاده از حرکات و زبان بدن خود میتونست احساسات پیچیده رو به تماشاگران منتقل کنه. در پایان،